تنش بین چین و ژاپن روز به روز داره افزایش پیدا میکنه. اینقدر این تنش افزایش پیدا کرد که ترامپ مجبور شد وارد عمل بشه و در روزهای گذشته به نخست وزیر ژاپن هشدار داد که وارد جنگ با چین نشه، تنش نظامی افزایش نده و پای آمریکا رو به این مسائل باز نکنه. در این تحلیل میخوایم بررسی کنیم، ببینیم توی یک هفته گذشته چه اتفاقی افتاد و این سطح تنش از کجا شروع شده، به کجا ختم خواهد شد و در آینده چه اتفاقی رخ میده. حتما تا انتها با ما همراه باشید و اگر مایل بودید ویدیو لایک کنید. به نام خدا، سلام عرض میکنم خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و خیلی خوشحالم که با یک تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. موضوع تحلیل امروز ما در مورد تنشی هست که در شرق آسیا داره افزایش پیدا میکنه. دوستانی که قدیمی تر هستن یا کارها رو دنبال میکنن میدونن در گذشته در تحلیل هایی که داشتیم من خدمتون عرض کردم به زودی دو تا اتفاق مهم باید رخ بده. یکی قضیه ونزوئلا حل بشه برای آمریکا، دوم تنش در شرق آسیا یا بین چین و ژاپن و کره جنوبی افزایش پیدا کنه. دلیلش هم عرض کردم، یه تحلیل خیلی مهمی در مورد سفر پاپ به منطقه داشتیم، به ترکیه داشتیم که اونجا پاپ اومده یک مراسم 1700 ساله رو داره تکرار میکنه و تو اون مراسم جهان مسیحیت به صورت نمادین با هم دیگه متحد میشن علیه جهان کفر که اینجا میشه محور شرق. در گذشته کنستانتین میاد همین کار انجام میده چون مسیحیت داشته رشد میکرده تو مناطق مختلف حکومتش و بقاش به خطر افتاده بود، مشروعیت نداشت. میاد با کمک یهودیان، خاخام های یهود رو برمیداره میاره، یه چیزی تلفیق از مسیحیت و اون کفری که قبلا بوده، دین شرکالوتی که قبلا بوده رو جمع میکنه، اینو به عنوان مسیحیت نوین به مردم ارائه میده. میگه از این به بعد مسیحیت اینه، منم مسیحی میشم و شما هم باید اینو بپرستید، یعنی این موضوع رو قبول کنید. و الان بعد از 1700 سال یک پاپ آمریکایی میاد در ترکیه و همین مراسم رو تکرار میکنه. حتما برید تحلیل رو ببینید، تحلیل مهمیه. اونجا خدمتتون عرض کردم آمریکا باید بیاد قضیه ونزوئلا رو حل کنه. چرا؟ چون وقتی این اتحاد شکل میگیره محور غرب یعنی نیمکره غربی دنیا باید بدون تنش باشه یا سطح تنش کم باشه. نیمکره شرق برعکس، محور شرق باید پر از تنش باشه. چرا؟ چون آمریکا یا شخص ترامپ بیاد بگه آقا اینها محور شیطانی هستن و تنش و به قول معروف جنگ رو با خودشون میخوان بیارن به سمت ما، باید در مقابلشون بایستیم. دروازه محور شرق میشد ایران و روسیه که جنگ داره افزایش پیدا میکنه، تنش رو میخواست افزایش بده و باید چین هم درگیر بشه. یعنی اگر چین درگیر نمیشد این طرحشون عقیم میمون. اون موقع اینو عرض کردم و توی یک هفته گذشته دیدی دیگه سطح تنش به صورت تصاعدی افزایش پیدا کرده. نکته مهم اینه که اینها برای که از اسرائیل هم حفاظت کنن نیاز دارن که سطح تنش رو از خود ایران، از عراق، سوریه ببرن بالا، بگن اینجا دروازه ورود به قول معروف اتحاد شیطان هست، چیزی که اینها میخوان به ما بگن کفرآمیزه به قول خودشون، و باید از اسرائیل به عنوان محافظ این دروازه یا نگهبان این دروازه حفاظت کنیم. ببینید چه طرحی داشتن اینها پدر سوختا. حالا در هفته‌ای که گذشت ما دیدیم که سطح تنش بین ژاپن و چین به شدت افزایش پیدا کرد. قضیه هم این بود که یه دفعه وزارت امور خارجه ژاپن برمیگرده میگه چین نباید دست به تایوان بزنه، تایوان مسئله حیثیتی ماست، برای بقای ژاپن اهمیت داره. ژاپنی‌ها میان چند تا مسئله رو عنوان میکنن. یه دونش خروج بخش ریز تراشی در تایوان هست که اگر چین بیاد اینجا رو بگیره این بخش یا نابود میشه یا اصلا صنعتش اونجا میخوابه و ژاپن ضرر میبینه. بخش بعدیش هم اینه که در ژاپن یک نخست وزیری سر کار اومده، یک خانمی هست، این راست افراطیه و تمام تلاشش رو میکنه که بیاد سطح تنش رو با سطح تنش ژاپن با چین رو ببره بالا که آمریکا نزدیک بشه به ژاپن و اجازه بده ژاپن به صورت حرفه‌ای ارتشش رو بازسازی کنه، بره سراغ تسلیحات هسته‌ای. حتی اینو داره عنوان میکنه و این تنش ها افزایش پیدا کرد. روز دوم چینی ها بیش از 100 کشتی راهی اقیانوس یا دریای چین جنوبی کردن، اومدن دور تایوان مانور بدن و علیه ژاپن هم جنگنده های چینی بلند شدن پرواز کردن و این اتفاق باعث شد که دوباره ژاپنی ها هشدار بدن. کره جنوبی احساس خطر کردید آقا اینجوری پیش بره به زودی پای کره جنوبی هم به این مسائل باز میشه. اومد گفت آقا من در این اختلافی که بین چین و ژاپن هست بی‌طرفم. گفتن این حرف همانا و آتیش گرفتن مقامات سیاسی ژاپن همانا. اینها یه دفعه آتیش گرفتن و
به شدت به چین پریدن که تو داری اختلاف می‌اندازی تو منطقه، متحدان آمریکا رو داری جدا می‌کنی و تایوان رو می‌خوای ببری و از این حرفا. چینی‌ها واکنش نشون دادن. اینجا ترامپ وارد عمل میشه. ترامپ میاد میگه آقا سطح تنشو بیار پایین، این کارو انجام نده، تو میخوای با چین درگیر بشی و من نمیتونم مثل اوکراین از تو حمایت کنم. این قضیه قرار نیست تکرار بشه. و رسما به شخص نخست وزیر ژاپن میتوپه. این آدم، این خانم میاد یک کمی سیاست‌هاشو کم رنگ‌تر میکنه، یعنی میگه باشه حالا من سطح تنشو کم میکنم، ما نمیخوایم دچار جنگ و درگیری بشیم، اما نمیاد از اون حرفایی که زده عقب نشینی کنه. در مورد تایوان دوباره تاکید میکنه تایوان خط قرمز ژاپنه و ما از اون کوتاه نمیایم. بعد از این بوده که حالا این 2 روز گذشته، یعنی 2 روز آخر، دیگه سطح تنش خیلی افزایش پیدا میکنه. این حرفا رو که وقتی میزنه چینی ها دوباره اون حالت تهاجمیشون رو ادامه میدن، چون در مقابل ترامپ اینها تجربه داشتن. وقتی تهاجمی اومدن جلو، ترامپ عقب نشینی کرد و میدونن اگر کوتاه بیان تایوان که خوبه، فردا اینها در مورد خود به قول معروف پکن همین ادعا مطرح میشه. کوتاه نیومدن و جنگنده هاشون پرواز کرد، اون کشتی ها دوباره مانور نظامی داشتن. اینجا ژاپن اومد مانور نظامی برگزار کرد و جنگنده های ژاپن اومدن دنبال جنگنده های چینی گذاشتن، اونها رو رهگیری کردن و میگن روی اونها قفل راداری هم انجام شده و چین اینو به عنوان یک اقدام خیلی خطرناک در نظر گرفت. دوباره به جون هم افتادن و سطح تنش رفت بالا. این حرفا ادامه پیدا کرد. حالا جزئیاتش رو میتونید تو اخبار ببینید، کاری به اون جزئیاتش ما نداریم. اما نکته مهم اینجاست، میخوایم به این موضوع بپردازیم که این اتفاقی که امروز داره رخ میده در شرق آسیا، همونجور که عرض کردم، بی ارتباط با ایران ما نیست. یعنی کل محور شرق و اینها میخوان درگیر کنن. همونجوری که ژاپن یک روزه به هم ریخت، یعنی اومد بالا علیه تایوان صحبت کرد و ظرف کمتر از 3 روز تنش بین چین و ژاپن در حد یک جنگ بالا رفت، این اتفاق ممکنه در منطقه ما هم رخ بده که به احتمال زیاد اتفاق میفته. این مسئله ژاپن که خدمتتون عرض کردم، اینها با چین به صورت نه جنگ نه صلح ادامه پیدا میکنه. اول بذاریم اونو صحبت کنیم، بعد بریم سراغ منطقه ما. ژاپن میاد اون به سیاست نه جنگ نه صلح ادامه میده، سطح تنش با چین رو افزایش میده، سعی میکنه کره جنوبی به سمت خودش بکشه. اگر این اتفاق رخ بده، خب اینها سطح تنش رو مدیریت میکنن. اگر رخ نده، تایوان وارد عمل میشه. در 2 روز گذشته بود تایوان اعلام کرد که یک آماده باش بزرگ داده و برای جنگ میخواد آماده بشه. تایوان یه جزیره است در مقابل چین، اصلا بازیچه است. این اتفاق تایوان یعنی هشدار به کره جنوبی. ژاپنی ها ترسیدن، میگن اگر کره جنوبی ما رو رها کنه، بخواد چرخش به شرق محدود هم داشته باشه، سیاست‌های تهاجمی راست افراطی که امروز احزابش در ژاپن روی کار اومدن، کاملا به قول معروف عقیم میمونه و اینها نمیتونن کاری پیش ببرن. خیلی میخوان فشار بذارن روی کره جنوبی و تهدیدش کنن که اگر همراهی نکنی با سیاست‌های متعادل ما، به قول خودشون، ژاپن و تایوان کارهایی میکنن که پای چین به درگیری نظامی محدود باز بشه. اون موقع کره جنوبی طبق اون قراردادهایی که با آمریکا داره، با ژاپن داره، باید بیاد وسط، بیاد یه سری کارها رو انجام بده و درگیر بشه با چین. یعنی عملاً کره جنوبی هم پاش به این درگیری ها باز میشه و سطح تنش میره بالا. این الگو رو گوشه ذهنتون داشته باشید. یک الگوی بسیار مهمه که میخوان در منطقه ما پیاده کنن. در منطقه ما 2 تا کشور یا 3 تا کشور هستن که مستعد این الگو هستن. یه دونش ترکیه هست که وضعش خیلی خرابه تو این بخش، یه دونه پاکستان بسیار ناامن و دولتش بسیار غیر قابل پیش بینیه، و کشور سوم عربستانه که به صورت به قول معروف زیرکانه داره کارهاشو پیش میبره. هرچند که عربستان اون سیدی که از یمن خورده بعیده که بخواد به صورت مستقل وارد عمل بشه، اما ترکیه و پاکستان این استعدادو دارن، یعنی مستعد این هستن که این کارو در منطقه ما تکرار کنن. یعنی شما میبینید ظرف 1 روز 2 روز سطح تنش در منطقه ما اینقدر افزایش پیدا کنه که به مرحله درگیری نظامی برسه. فرقش چیه؟ فرقش اینه که اینجا دیگه یکی مثل اسرائیل، امارات، باکو، کشورهای مثل اردن و کویت میان وسط، سعی میکنن کارشکنی کنن و این جنگ راه بیفته. حتی قطر از خداش ترکیه با ایران درگیر بشه و این بتونه این وسط یه سری بازی‌های سیاسی انجام بده. امارات که عروسی میگیره. آمریکا و کشورهای مثل اسرائیل از خداشونه یه دشمن نیابتی، یه صدام دیگه بلند میکنن، علیه ایران استفاده میکنن.
خیلی مهمه که ایران از حالا بخواد این اتفاقات رو پیش بینی کنه و در نطفه خفه کنه. ببینید برای درگیری با ترکیه به نفع ایران نیست الان بخواد اقدامات نظامی خیلی سنگینی انجام بده و ترکیه رو تحریک کنه. چرا؟ چون ترکیه اختیاری نداره. ببینید ترکیه وضعیت اقتصادش به شدت داغونه. بارها اینو عرض کردم خدمتتون. باید هر جوری شده یه جنگی راه بندازه، چون نیاز داره برای جبران اون فشار اقتصادی که داره به مردم وارد میشه یه جو ناسیونالیسم ترکی راه بندازه. در خود ترکیه این جو بین مردم داره روز به روز افزایش پیدا میکنه. مقامات ترکیه دارن اعلام میکنن که ما مردم ترکیه یا ترک زبان ها دستمون از منابع طبیعی دنیا کوتاه شده. چرا؟ چون نذاشتن ما به حقمون برسیم. نیازه بریم بجنگیم، حق خودمون رو بگیریم. ما میشیم مثل سوئیس، نفت گیرمون میاد. یعنی شمال سوریه، شمال عراق، بخش‌هایی از ایران طمع دارن. باکو رو جزو خاکش میدونه اردوغان. میگه ما باید بریم اینها رو بگیریم، حق خودمون رو بتونیم از دنیا بگیریم و بعد از اون ابرقدرت میشیم. مردم ترکیه بدونید که اگر این اتفاق بیفته شما مثل سوئیسیا پولدار میشید. حالا سوئیس اقتصادی چی کاری نداریم ما. اینها این وعده رو دارن میدن. در گذشته هم دادن، بارها و بارها این حرفو زدن. شما برید اخبار رو ببینید. منابع نفتی ترکیه که کشف شده در 10-15 سال گذشته از منابع نفتی ایران و کشورهای عربی بیشتره. یعنی اینها در رسانه هاشون روزی نبوده که بگن آقا یه منبع نفتی عظیمی ما پیدا کردیم فلان جاست، به زودی ما میشیم سوئیس. هر دفعه اینا میخواستن بشن سوئیس. امروز که تنها بخش اقتصادی که اینها امروز دارن واردات گاز از روسیه هست، صنعت دور زدن تحریم روسیه است که از ترکیه داره انجام میشه، و بخش توریسمی که به قول معروف آخرین نفس‌های خودشو داره میکشه. آخرین نفس‌هایی که در ترکیه ممکنه داشته باشه و از بین بره هر لحظه. نفت و گازی هم که از روسیه داره میاد، به زودی آمریکا کمی هوا سردتر بشه به احتمال بسیار زیاد میاد لوله نفت ترک استریم رو منفجر میکنه، مثل همون نورد استریم که منفجر شد. ترک استریم هم یعنی لوله انتقال گاز و میانات گازی و نفت به ترکیه است از روسیه که اینو میاد منفجر میکنه. کی بود؟ من نبودم، روسیه بود. به همین راحتی. و سطح تنش رو با روسیه میبره بالاتر. ترکیه دیگه اینجا هیچ منبعی درآمدی نخواهد داشت. مجبوره چیکار کنه؟ بره بجنگه، بره یه چیزی گیر بیاره به زور، به قول خودش حقشو بگیره. حالا این ترکیه که در معرض انفجار داخلی است، یعنی اقتصادش به شدت دچار فروپاشی داره میشه، فشار زیادی روش هست، تحریک مردم داره انجام میشه، اقوام و قومیت ها به جون هم دارن میفتن و در منطقه هم ادعای رهبری جهان اسلام داره. همه مشکلات ترکیه حل شده، فقط رهبری جهان اسلام اردوغان مونده که اینم داره روش خیلی مانور میره. اخیراً هم خیلی باب شده. در مقابل ما کشوری داریم اسم پاکستان در مرزهای شرقی ایران که اون وضعیتش خیلی وخیم‌تره. دولتی هست که اختیار جای کشور دستش نیست. نیروهای ارتش بخش زیادی از اقتصاد و سیاست و کل ساختار حکومتی پاکستان دستشونه. در مقابل نیروهای امنیتی پاکستان هم مثلا دستگاه اطلاعاتی ارتش اطلاعاتی پاکستان ISI، اینها هم یک حکومتی برای خودشون راه انداختن. هر بخشی هم با یه جای ارتباط داره. آمریکا، انگلیس، چین، حالا کاری نداریم. یک آش شلم شوربای عجیب و غریبیه و اینها در مرزهای شرقی ما جمعیتی زیاد دارن. اتفاقی اگه بیفته درگیری بشه، حالا بین پاکستان و مثلا افغانستان مثال میزنم، بین پاکستان و چین، این جمعیت مستعد ریختن در ایران هستن، یعنی میشن به عنوان مهاجران جدید. اگر خود پاکستان هم وعده بهش بدن، نمیدونم تحریکش کنن، بخوان سطح تنش رو ببرن بالا همزمان با ترکیه، ببینید اینها هیچ کدومشون تنهایی در مقابل ایران حرفی واسه گفتن ندارن. نه تنها حرفی واسه گفتن ندارن، بلکه به قول معروف اراده این کارم ندارن، مگر اینکه بهشون بگن ائتلاف بشید. این ائتلافایی که آمریکا جدیداً داره راه میندازه با اسرائیل، اینها بابت اینه که اینها رو بندازه به جون ایران، به قول معروف سطح تنش رو افزایش بده و اینجا کشورهای عربی شیطنت کنن، ایران درگیر بشه، اون محور شرق شیطانی که عرض کردم خدمتتون راه بیفته. به قول آمریکایی ها از مرز اسرائیل، سوریه، ایران و عراق راه میفته تا دریای چین جنوبی. حالا ما باید چیکار کنیم؟ ما باید اینو تو نطفه خفه کنیم. ببینید نقطه ضعف ترکیه و پاکستان چیه؟ نقطه ضعف مشترکشون. نقطه ضعف مشترک اینها درآمد و کمک‌های نفتی هست که از کشورهای عربی گیرشون میاد. یعنی اگر خلیج فارس دچار بحران بشه، این دو تا کشور بیچاره میشن، چون
بخش اعظمی از پول‌هایی که آمریکایی‌ها قراره به اینها بدن از این کشورهای عربی تأمین میشه. بازارهای ترکیه توسط کشورهای عربی الان داره تا حدی میچرخه. عرض کردم خدمتتون اینها وضعیت اقتصادیشون داغونه. در کنار اینها در نظر بگیرید در گذشته اردوغان اومده بخش زیادی از صنعت ترکیه رو پیش فروش کرده. امارات اومده، عربستان اومدن بخش از صنایع ترکیه رو خریدن. حالا بخش از اون دستگاه خارج شده، امارات مثلا اینها رو برده جای دیگه، بخش زیادیش مونده در ترکیه. و اینها میدونن اگر وضعیت اقتصادی وخیم بشه اینها میان تمام صنعت ترکیه رو خالی میکنن میبرن. قوانینی که امروز داره در ترکیه تصویب میشه که آقا اون مهاجرانی که میان اینجا خرید انجام میدن، شرکت‌های خارجی، افراد اگر به صورت تابعیت ترکیه هستن مثلا هر لحظه ممکنه اموالشون توقیف بشه و این دست اقدامات رو میخوان انجام بدن برای چنین روزی. حالا نقطه ضعف اینها عرض کردم کشورهای عربی و نفتی است که از منطقه ما میره. نقطه ضعف دومشون باب المندبه، منطقه‌ای که بیشتر درآمد تجاری محور شرق از اینجا داره عبور میکنه، با غربی‌ها تجارتشون اینجاست. این دو تا منطقه یعنی خلیج فارس و دریای باب المندب و اگر ایران بتونه ببنده یا تهدید به بستن کنه، پاکستان و ترکیه خفه میشن بدون هیچ استثنایی. اقداماتی که اخیراً داره انجام میشه، من یه تحلیلی فیلمی از سردار تنگسیری گذاشتم در مورد رزمایشی که در خلیج فارس آغاز شد و ایشون اعلام کرد ما یه موشک داریم در در طول خلیج فارس، بردش اندازه اونه. مجری میگه برده چقدر؟ میگه برید حساب کنید ببینید طول خلیج فارس چقدر، بردش همونه، البته بیشتره، ما میگیم اینقدر. اینها پارس دیگه، پارسا دارن میفرستن که آقا شما از اول خلیج فارس تا آخرش هم بخوای فرار کنی کشتیت ما میزنیم، هر جا لازم باشه میزنیم و نمیتونی این کارها رو انجام بدی. ایران این کارها رو در واقع داره در این قبال انجام میده، این مرحله انجام میده که پاکستان و ترکیه رو کنترل کنه. البته قطعاً بازی‌های ژئوپلیتیک منطقه چند بعدیه، فقط بابت این نیست، اما خدمتتون عرض کردم نقطه ضعف این دو تا کشور یکی از نقطه ضعف‌های اصلیش همینه که ما داریم این کارو به خوبی پیش میبریم. در ادامه کاری که باید انجام بدیم اینه که اتحاد خودمون رو با کشورهای همپیمان خودمون در منطقه و قاره آسیا افزایش بدیم، یعنی ایران، روسیه و چین تا میتونن اتحادشون افزایش بدن. این باعث میشه چتر مهار برای مهار کردن کشورهای سرکشی مثل پاکستان و ترکیه و احیانا عربستان پیدا بشه. این کارم میبینید که ایران داره به خوبی در کارهایی که یا قراردادهایی که داره میبنده انجام میده. اخیراً هم رزمایشی ما داشتیم با حضور نیروهای روسیه، بلاروس، چین اینها در شمال غرب ایران که یک رزمایش امنیتی بود و قراردادهایی که داره بسته میشه، قرارداد ایران با روسیه در بخش های تک و هوش مصنوعی که خیلی مهمه، تحلیلی در موردش خواهیم داشت. تمام اینها نشون میده که ایران به خوبی داره بازی رو جلو میبره، یعنی ایران این مسئله رو فهمیده و بیشتر اون اقداماتی که الان در منطقه داره انجام میشه بابت اتحادهایی که با چین و روسیه است در بخش مهار غرب آسیا هست. مهاری که از سوی ایران داره انجام میشه بیشترش عرض کردم بابت کنترل ترکیه، پاکستان و حالا یک کشوری مثل سوریه است که مش تروریستی دارن، اگر شلوغ بشه قطعا این تروریستا اولین نفر میریزن تو منطقه. حالا یه مشکلی آمریکایی‌ها و غربی‌ها دارن، اونم حزب الله لبنانه. حماس رو که نتونستن کارشو یکسره کنن، میگن اگر بتونیم حزب الله رو منحل کنیم یا خلع اصطلاح کنیم، حماس عملاً دیگه کارهای خودش رو از دست میده یا حد زیادی میره کنار. چرا؟ چون تو اون 7 اکتبر و بعدش اتفاقی این افتاد، این بود حزب الله پشت حماس اومد، محور مقاومت پشت حزب الله اومد، همه محور مقاومت علیه اسرائیل حرکت کردن یا علیه هژمون غرب کلا اومدن وسط و ما نتونستیم به اهدافمون برسیم. با اینکه سوریه رو تونستن جدا کنن اما بقیه جاها نشد. حالا میگن ما بریم سراغ حزب الله، وقتم خیلی کمه، به همین دلیل فشار زیادی دارن به حزب الله لبنان، مقامات لبنانی میارن که برید حزب الله رو خنثی کنید. سفر پاپ به ترکیه و بعد به لبنان بابت همین بود، میخواد مسیحی‌های مارونی رو همراه کنه با اون سیاسیونی که میگن ما باید یک جنگ داخلی در لبنان راه بندازیم و حزب الله خنثی بشه. یعنی تا این حد عجله دارن و کار میخوان جلو ببرن. میدونن اگر نتونن با حزب الله برخوردی کنن و حزب الله همچنان برقرار بمونه، عملا شکست فجیعی خوردن. نتانیاهو همین الان هم احساس خطر شدیدی میکنه. ببینید چیزی نیست دیگه بخوایم مخفیش کنن، رسانه‌ها نمیتونن مخفی کنن. الان دیگه تمام کارشناسان روز به روز دارن میان میگن ایران پیروز جنگ بوده، اسرائیل و آمریکا شکست خوردن.
روزهای اول وقتی ما این صحبت رو میکردیم بعد از پایان جنگ، دوستان میمدن زاویه میگرفتن، میگفتن آقا ما ضربه خوردیم فلان و بهمان شده، هزینه داریم. بله همه اونها سر جاش، اما بدون تعارف بارها عرض کردم خدمتتون در گذشته، ایران پیروز جنگ شد. چرا؟ چون اهدافی که غرب و اسرائیل بابت اون به ما حمله کرد نه تنها به ثمر نرسید، بلکه ایران رفتار تهاجمی خودش رو افزایش داد. یک. دوم، اهدافی که ایران داشت، اهدافی که ایران در نظر گرفت برای تنبیه اسرائیل کاملا موفقیت آمیز بود. یعنی رهبری گفت حیفا و تل آویو رو با خاک یکسان میکنیم، این کار رو انجام دادن. هیمنه اسرائیل فرو ریخت. همین ها رو قبلا در تحلیل ها گفتم. امروز نتانیاهو به شدت تو خطر، فشار آورده به ترامپ. چرا؟ چون میدونه تو اسرائیل بهش رحم نمیکنن. میخواد هر جوری شده از رئیس جمهور اسرائیل یه عفونامه بگیره، یه به قول معروف بخشش بزرگی بگیره که بتونه فرار کنه. و اینم بدونید تا زمانی که این بخشش رو نگیره منطقه رو درگیر جنگ و بحران میکنه. حالا صحبت من اینه، وقتی دنبال چنین بخششی هست یعنی میدونه اون سیاست‌های جنگ طلبانه جواب نمیده. خودش تو یک تحلیل و مصاحبه گفته من یک کار دیگه دارم، اون رو انجام بدم دیگه میتونم بازنشست بشم به نوعی. و اونم یه مسئله خیلی مهمی در بخش هوش مصنوعی است که باید بهش بپردازیم. میدونست جواب میده جنگ، این حرفو نمیزد. فشار زیادی روش سیاست‌های منطقه‌ای آمریکا در قبال ایران و روسیه تغییر کرده. در کانال تلگرامی من مطالبو گذاشتم، حالا اگر برسم یه تحلیلی هم در این مورد خواهیم داشت. مجبور شده عقب نشینی کنه، یعنی اون سیاست‌های تهاجمی، تغییر رژیم چنجش و این حرفا رو گذاشته کنار. خودش اعلام کرده، ترامپ رسما گفته رفته به اون سمتی که خدمتتون عرض می‌کنم یه جبهه شرق به عنوان جبهه کفر معرفی کنه و نوچه‌هاشو بندازه جلو که برن بجنگن. خب بیشتر از این نمیخوام وقتتون رو بگیرم، فقط دو نکته خدمتتون عرض کنم. تحلیلی که در مورد بشار اسد بود اون رو ضبطش کردم، یه سری مسائل خاصی توش مطرح شده. من حالا به بابت گرفتن اجازه برای انتشار مطالب یه صحبت‌هایی کردم که فردا برامون دردسر نشه. اگر تایید بدن همون کامل میذارم، اگر نشد مجبورم یه سریشو حذف کنم و بقیه‌شو بذارم. این بحث چین و ژاپن هم ادامه داره، یعنی اینجوری نیست که فردا تنش تموم بشه، ادامه خواهد داشت. در مورد تنش اونها بعداً با هم دیگه صحبت می‌کنیم. خیلی ممنون که تا اینجا همراه ما بودید. عذرخواهی میکنم اگر صدام گرفته، هر کاریش هم میکنید درست نمیشه متاسفانه و درمان بشه، ولی حالا مجبوریم باش بسازیم دیگه. هر جا هستید امیدوارم در پناه خدا باشید. ایران ما روز به روز داره قوی تر میشه. با تمام مشکلاتی که داریم وظیفه ما سنگین تر شده. وظیفه ما اینه که تو این رشدی که ایران داره انجام میده در کنارش بایستیم. عرض کردم با تمام مشکلات این وظیفه رو دوش ماست، راهی جز این نداریم. وطن ناموس ماست. امیدوارم که هر جا هستید در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.